قیامت خانه و منزلت باشه مبارک حنیف جانبی محفل مبارک احمد استاد تبریکیت آمده رفیقای تبریکیت آمده خانه و منزلت باشه مبارک حنیف جانبی محفل مبارک سمیم جانم گل یک دانه باشی چراغ روشنی هر خانه باشی چراغ روشنی خانه خودتان سر دوستای چقدر نازدانه باشید سمیم جانمی محفل مبارک سمیم جان سرفراز عمرکت باشه دراز کاکای تاسف زنگ زدک به خدمت آمدیم باز به خدمت حاضر هستم به همراه سر و ساز خدای سر بلند باشی سمیم جان سرفراز حنیف جان زنده باشی عمرکت باشه دراز مردمی زنده باشن هستن جوانای ممتاز قطعا ناله کنن داستانای دور و دراز یک چند صدا بخوانم حنیف جان سرفراز یک چند صدا بخوانم سمیم جان سرفراز محمد سرفراز است یک جوان ممتاز است بیرقش بلند باشد چو خوبم سر و ساز است در خدمت دوستارم قدیر همیشه باز است داستانای کامپیوتر کلش دور و دراز است سمیم جان زنده باشد سمیم سرفراز است سمیم زنده باشد سمیم جان سرفراز شب است شب شادی آمد آمد آزادی باره اینجا ورده آصف خانه دادی گشک و آصف خماندان فرمایش بشنوان یک روز گله نکنی قدیر جور نکن داستان محفل بیادر زاده دست دیگه چی داری ارمان بلخ موزیک زنده باشی کست حساب کدبان قدیری کامپیوتر خدمتگار بکلتان مدام سر بلند باشه فرد افغانستان مدام سر بلند باشه فرد افغانستان دکتر صاحب آصف خان تبریک توی بچه‌تان دکتر صاحب آصف خان تبریک باد محفلتان قدیری کامپیوتر خدمتگار با کلتان یک روز گله نکنی قدیر جور نکن داستان مدام سر بلند باشی دکتر صاحب عارف خان مدام سر بلند باشی دکتر صاحب عارف خان فیاضم زنده باشه یاوری جندال است جندال امام قهرمان در سمت شمال است پرسنل نظم آمد شایسته مدال است در میدانای برد و باخت دایم در جنجال است با اجنبیای وطن در جواب و سوال است خدمتگار مردم
خوشحال است یاوریم زنده باشه یاوری جندال است جندال صاحب قریشی در سمت شمال است جندال صاحب قریشی در سمت شمال است فیاض خان بخشش دادیم برایم با جندال صاحب قریشی کامیابی دمی خواهیم با محفلت زنده باش بخیر باز تو بیایم با شیر بچای وطنیم عمی است مجرایم قادر بدی نکده پاک است سری رایم یاور صاحب فیاض خان از مرز آشنایم با جندال صاحب قریشی کامیابیش می خواهیم بغیر خود دکتر دوا که صحیح باشه شفا میافینا جلتر رئیس های وسط خان هم نام داره هم نشان یک جوانی خراباتیست در شهر بلخ باستان مقیمی دیدادی است هم نام داره هم نشان همیش برد باخت داره با کل افغانستان قدیر خلاف نمیگه از مردم کنیم فرسان رئیس اسد زنده باد است لالای کمان یک رئیسی ورزیده است رئیس باختر پروان قدیر کمپیوتر خدمتگار و کلتان مدام سر بلند باشی رئیس های وسط خان بیرقش بلند باشه است جان دلاور داد خداست و رئیس سر پل نیست خبر با قدیر بخشش دادک است کرای دو نفر غریب بیچاره و مسکین نداره خود $100 یا دار یا نبره یا که برده کامیار یا دار یا نبره یا که برده کامیار زنده‌باد لالا نسیم لالا نسیم زنده‌باد نرم است مثل علیم امرا یاسف قماندان هستن یک سیب و دونیم فرمایش به شهروان قدیر جرم و کداستان نسیم خان زنده باشه امرای فتا قماندان قدیری کامپیوتر خدمتگار و کلشان یک روز گلن نکنه قدیر جور نکد داستان مدام سر بلند باشی زنده باشی نسیم خان زنده باشی امرای فتا قماندان چی در دست و چی چاره قدیر بیتی مجراره نوازندای قدیر کشف کوک و مکاره دکتر صاحب عارف خان زیاد قدیم از رفاره آصف خان قماندان اینجا آورده ماره با دوستان ناله کنو بانکی بیتو مجراره بلخ موزیک زنده باشی سبک و کستاره سرش او ناله کنو تابه گل سواره نسیم خان پشت باغ پروای چیزن نداره با دوستان ناله کنو بانکی کنو گفتاره مدام سر بلند بینو فرد وطن داره
غیر باودیم صدا تا جایی که رو باشد تخت است دوی تنبور خطقن کمپیوتر برای کلت کراجور نسیم خانه پشت باغ یک جانم تشکر نسیم خانه پشت باغ یک جانم تشکر ساجت گفتگو جندال صاحب یاور صاحب حسونیم سلام بگو حسونیم سلام بگو پس دست ساز و سرود قدری دست موجود قدری دست موجود پرسوننی ناز ماما از یه چیز نیست کم بود از یه چیز نیست کم بود سر دشمن ده نبرد چه خوب میپرتن کادود چه خوب میپرتن کادود کلشان زنده باشن هستن جوانای بسبود هستن جوانای بسبود صاحب عارف خان فرمایش به شروان نیسو نگاه کدبان دکتریم زنده باشم نام دارم نشانم نام دارم نشان قدری کمپیوتر خدمتگار با کلتان خدمتگار با کلتان با دوستان آله کنم تا قدرت و تا توان تا قدرت و تا توان فرمایش به شرایی قدر بتی مجرایی در طرز قدس بایی سرشاو ناله کنم تا بگل سبایی تا بگل سبایی گشت ناخون برادر قیم کنه جدایی قیم کنه جدایی کاری ما حقیقت است هیچ وقت نیست صفایی هیچ وقت نیست صفایی قدرت نیانگ است باشه هزار تا مایی باشه هزار تا مایی عریفا را در میتو دفتن دکرایی دفتن دکرایی تا نام بشنوند باز میرم در چارپایی باز میرم در چارپایی قد تقل کمپیوتر بانکی بتم مجرایی بانکی بتم مجرایی